هیچ وقت خودمون رو بررسی نمی کنیم که شاید علل این خیانت در وجود خود ما باشه. یعنی ما با کمی ها و کاستی هایی که در رابطمون به وجود میاریم سبب این میشیم که طرف مقابل ما از ما دلزده و سرد بشه و برای آرامش فکری و ذهنی خودش به نفر دیگه رو بیاره و بخواد با اون ارتباط نزدیکتری رو برقرار کنه. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، میزبان شما در کانال سیاه سفید خاکستری. در اینجا به بررسی متفاوتی از روابط عاطفی و انسانی بین آدم ها میپردازیم. ممکنه بعضی از اپیزودها دارای مطالب جنسی باشند و برای افراد زیر 21 سال اصلا توصیه نمیشه که اونها رو بشنون و ببینن. امیدوار هستم که مطالب مفید فایده باشه و خودتون رعایت بفرمایید. با سپاس. در مورد خیانت صحبت کردیم و علل خیانت رو تا حدودی شرح دادیم. اما همه چیز اگر در یک ارتباط در شرایط نرمالی قرار داشته باشه، آدم ها نیازی رو به این نمی بینن که بخوان از همسرشون یا از دوست دخترشون یا همراه زندگیشون جدا بشن و وارد یک رابطه دیگه بشن. اغلب مواقع ما همیشه طرف مقابل رو متهم به خیانت میکنیم، ولی هیچ وقت خودمون رو بررسی نمی کنیم که شاید علل این خیانت در وجود خود ما باشه. یعنی ما با کمی ها و کاستی هایی که در رابطمون به وجود میاریم سبب این میشیم که طرف مقابل ما از ما دلزده و سرد بشه و برای آرامش فکری و ذهنی خودش به نفر دیگه رو بیاره و بخواد با اون ارتباط نزدیکتری رو برقرار کنه. در مورد نوع ارتباطی که بین آدم ها وجود داره، لزوماً اگر کسی با شما در ارتباط قرار میگیره هدفش این نیستش که شما رو بخواد به انحراف بکشونه یا از رابطه‌ای که دارید خارج بکنه و باعث بشه که شما رو به نفر بعدی بیارید. در خانم ها بسیار این قضیه هوشمندانه مدیریت میشه. یعنی اگر از دوستان شما، از اطرافیان شما کسی با شما در ارتباط قرار میگیره، حالا چه در فضای مجازی چه از نوع دیگه‌ای، خود خانم ها بسیار میتونن تشخیص بدن که این نوع برقراری ارتباط آیا هدفمنده و یا نه یک ارتباط کاملا شفاف و عمومیه. شما وقتی که یک پیامی رو از جانب یک آقا دریافت میکنید، با توجه به محتواهایی که داره خودتون کم کم به دستتون میرسه که آیا این یک محتوای عمومیه و صرفاً برای اطلاع رسانی یا برای سرگرمی شما فرستاده شده و یا اینکه هدف دیگه‌ای در پس موضوع وجود داره. اگر میبینید که پیام‌ها دارای مطالب منحرف و جنسی هستند، مطمئن باشید که با اولین جواب شما در پاسخ اون پیام، اون شخص این امر برش مشتبه میشه که خب شما هم سیگنال اون رو دریافت کردید و پاسخ دادید، پس طبیعتاً پاشو فراتر میذاره و برای شما محتواهای بیشتر با مسائل رکیکتر میفرسته. اما میگم لزوما اگر دو آدم با هم در ارتباط باشند حتما منجر به انحراف نیست. خیلی وقتا من با دوستان خانومی که دارم یا با همسر دوستانم در ارتباط هستم، با هم صحبت میکنیم، شاید در مورد خیلی از مسائل هم با من مشورت میکنن، اما لزوما به این معنا نیستش که صمیمیت خاصی قرار بین ما اتفاق بیفته. خود خانم ها میتونن خیلی راحت این رو متوجه بشن و مدیریت بکنن. اما اگر دیدید یک شخصی داره اصرار خیلی زیادی میکنه که با شما وارد یک ارتباط کلامی بشه یا متنی، بدونید که این آدم حالا نسبت به شما ممکنه حس روحی، عاطفی و یا حتی جنسی داشته باشه که میخواد شما رو در حقیقت به خودش نزدیک بکنه، بعد از مدتی خودش رو به عنوان یک آدمی که محرم اسرار شماست نشون بده و شما رو وادار میکنه که باهاش درد و دل بکنید، از مسائل ریز زندگیتون باهاش صحبت بکنید و این اون نقطه‌ایه که در حقیقت شما شرایط باختن این رابطه رو بهش دادید. اون آدم میبینه که شما یک شکافی دارید که میتونه از این شکاف به زندگی شما و به قلب شما رسوخ پیدا بکنه. من مورد داشتم که با من صحبت کرده بود، زندگی بسیار خوبی داشت،
فرزندان بسیار خوبی داشت، از همسرش هم بسیار راضی بود، اما بزرگترین مسئله زندگیش مسئله ارتباط جنسیش بود. یعنی بنده خدا رفته بود که خیانت هم کرده بود و بعد این موضوع رو با من مطرح کرد و عذاب وجدان داشت و خودش میگفتش که من زندگی بسیار خوبی دارم، اما از نظر ارتباط جنسی با همسرم مشکل دارم. یعنی اون کیفیتی رو که من میپسندم و اون چیزی که باب دل من هست وجود نداره. خب این طبیعتا اون همون شکافیه که باعث میشه که آدم ها سعی کنن که رابطه خودشون رو قطع بکنن و وارد رابطه‌ای با یک نفر دیگه‌ای بشن. خیلی وقتا عدم توجه به خواسته ها و نیازهای روحی و روانی باعث این میشه که شما از زندگیتون دلسرد بشید و دنبال یک گوش شنوا باشید تا باهاش صحبت بکنید. چرا؟ چون شریک زندگی شما اصلا وقتی رو برای شما اختصاص نمیده، به شما توجه نمیکنه، به شما گوش نمیده. این به این معنا نیستش که شما رو دوست نداره یا براش مهم نیستید، اما مشغله های روزگار، مشغله های کاری و زندگی انقدر این آدم رو خسته کردن که زمانی که به منزل میرسه دیگه توانی برای شنیدن صحبت‌های روزمره و یومیه شما رو نداره و شما این رو تلقی میکنید بر اینکه این آدم دیگه من رو دوست نداره، به من توجه نمیکنه، پس من باید برم وارد یک رابطه دیگه‌ای بشم. خب طبیعتا همه خانم ها هم به واسطه ویژگی های زیبایی و زنانه‌ای که دارن مورد توجه و استقبال خیلی از آقایون هستن و همیشه دور و بر هر خانم یکی دو نفری وجود دارن که سعی میکنن به روزنه های ریز زندگی اونها وارد بشن و از اونجا قلب و ذهن و جسم اون زن رو تصاحب بکنن. خب باید به این نکته توجه داشته باشیم که ما هم مجبوریم که درک متقابلی از شرایط ویژه همسرمون داشته باشیم و اون رو به سمتی هدایت نکنیم که بخواد خدای نکرده دنبال نفر سومی باشه برای اینکه بتونه نیازهای روانی و یا جنسی خودش رو برطرف بکنه. خب طبیعتا در چنین شرایطی هستش که اون روزنه‌های باز باعث میشه که آدم‌های سوء استفاده‌گر به سمت شما هجوم بیارن و به شما آسیب بزنن و زندگی چندین و چند ساله خودتون رو فروپاشیده از هم ببینید. خب وقتی که ما راجع به ارتباطات اطرافیانمون صحبت میکنیم باید توجه بکنیم که با چه افرادی ارتباط میگیریم و اونها رو وارد سیرکل زندگی خودمون میکنیم. خب طبیعتا ممکنه قضاوت خیلی خاصی راجع به آدم ها نداشته باشیم تا زمانی که خلاف اون چیز رو به ما ثابت بکنن. پس مبنا رو بر خوب بودن آدم ها میذاریم، اما هیچ کس در ظاهر خودش رو بد جلوه نمیده. ممکنه با هدفهای بسیار شومی به شما و به زندگی شما نزدیک بشن و بخوان هدف دیگه‌ای رو دنبال بکنن. پس باید حواستون باشه که اسرار زندگی خودتون رو تا حد ممکن بین خودتون و شریک زندگیتون حفظ کنید. در ارتباطاتی که با دوست پسرتون برقرار میکنید یا با همسرتون یا بالعکس مرد با زن و یا دوست دخترش، همیشه باید این نکته رو متوجه باشید که افرادی که در اطراف پارتنر شما قرار دارند ممکنه از یک صمیمیت خاصی با پارتنر شما داشته باشند که شما ازش اطلاعاتی ندارید و همین دوباره نکته‌ای هستش که سبب میشه که آدم‌ها به شما و زندگی شما نزدیک بشن. حواستون به نوع برقراری ارتباطی که پارتنر شما با دوستان و اطرافیان شما داره هم باشه. گاهی وقتا ما از صمیمی‌ترین دوستانمون لطمه میخوریم به واسطه اینکه خیلی به اونها اعتماد کردیم و همین اعتماد بیجا باعث میشه که شیرازه خانواده رو از دست بدیم و رفاقتمون با اون آدم هم به مشکل بخوره. خیلی وقتا هستش که دوستان صمیمی خانوم و یا دوستان صمیمی آقا باعث شدن که اون زندگی از هم بپاشه به صرف اینکه زیادی به هم نزدیک شدن. این که ما اگر بخوایم همه آدم ها رو با دید شک و تردید هم نگاه کنیم درست نیست، اما سعی کنید آدم های آزموده شده رو وارد زندگیتون بکنید. آدم هایی که در حقیقت چشم پاک هستن، آدم هایی هستن که مورد اعتماد و وثوق شما هستن
و میتونید در کنار خانواده خودتون این آدم‌ها رو هم قرار بدید. هر کسی از راه رسید رو بلافاصله در جمع خانوادگی خودتون با شریک زندگیتون صمیمی نکنید، چون هر آدمی ممکنه انحرافاتی داشته باشه که ما ازش بیخبریم. شاید سالیان سال طول بکشه تا شما اعتمادتون رو نسبت به یک آدم از دست بدید، ولی به همون سرعت هم میتونید نسبت به آدم‌ها اعتماد بکنید. این هم اشتباهه. یعنی پس حواسمون باشه که هر آدمی رو تا جایی که میتونیم در یک فاصله نگه داریم که نه از ما خیلی دور بشه نه به زندگی ما خیلی نزدیک. حواستون به دوستان پارتنراتون باشه، چون گاهی وقتا اونها هستن که وارد زندگی میشن تا شما رو از مسیر اصلی رابطتون دور بکنن. برای مثال عرض میکنم، ممکنه یک دختر خانم یک دوست بسیار صمیمی داشته باشه که از همسر شما خوشش بیاد. خب طبیعتاً چیکار میکنه؟ طبیعتاً شروع میکنه به فراهم کردن شرایطی که بین زندگی شما رو از بین ببره، به هم بزنه تا خودش به اون فرد برسه. و یا حتی برعکس، مردی از همسر دوستش خوشش میاد و این کار رو انجام میده. باید حواسمون باشه که نوع ارتباطی که با اطرافیانمون و خانوادهمون برقرار میکنیم به چه شکلی باشه که خدای نکرده منجر به سوء تفاهم نشه، منجر به آسیب نشه یا به جدایی. گاهی وقتا ما اگر با دید ظن و شک بهش نگاه بکنیم ممکنه در مورد آدم‌ها دچار سوء تفاهم بشیم. خیلی از آدم‌ها مهربانن، با محبت صحبت میکنن، با احترام صحبت میکنن. لزوماً وقتی که شما این آدم رو بشناسید دلیل بر این نمیشه که اگر این آدم با احترام با دوست دختر شما، با همسر شما، با شوهر شما و غیره صحبت کرد حتما هدف و نیتی رو داره. عرض کردم در ابتدای صحبت خیلی وقتا خیلی از روابط هستن که خیلی سالمن، ارتباطات میتونه خیلی مفید باشه، تبادل اطلاعات باشه، برای خوشحال کردن یا برای فان بودن موضوع با همدیگه تبادل اطلاعات داشته باشن، از شبکه‌های اجتماعی برای هم ویدیو یا مطالب جالب بفرستن. ولی میگم منحصراً این به این معنا نیستش که طرف هدفی رو داره و دنبال این هستش که با شما یه ارتباط فیزیکی یا جنسی یا عاطفی برقرار کنه. پس باید بدونیم که در وهله اول آدم‌ها، باز هم میگم، خودشون رو خیلی سریع میتونن نشون بدن. یعنی میگن ماه پشت ابر نمیمونه. هر آدمی هر ذات و خصلتی داشته باشه و هر چقدر هم بازیگر خوبی باشه، در نهایت یک جا خودش رو لو میده که آقا من انسان با افکار تمیز و پاک هستم یا با افکار سیاه و پلید. خب اون وقته که باید این آدم‌ها رو از زندگی خودتون بیرون بکنید تا کمتر آسیب ببینید. وقتی که شما از جانب نزدیکترین افراد زندگیتون مورد خیانت قرار میگیرید و از اعتماد شما سوء استفاده میشه، به شدت دردآورتر از اونی هستش که از جانب یک آدمی که نمیشناسید. پس حواسمون باید به این نکته باشه که همیشه قرار نیستش که آدم‌ها با ذهنیت و با فکر خیانت به ما نزدیک شدن یا هدفی رو برای خانواده ما دارن، ولی میتونیم تشخیص بدیم که چه کسی چه نیتی داره و قراره که چه آسیبی به ما بزنه. همه چیز رو باید طبق بررسی‌های استاندارد، نه آن چیزی که بر اساس شک و گمان بی‌دلیله، جلو ببریم تا آسیب کمتری رو خدای نکرده به زندگیمون بزنیم. پس در جمع‌بندی میتونم این نکته رو خدمتتون عرض بکنم که آدم‌ها لزوماً کثیف نیستن، لزوماً هم پاک نیستن. ما باید حواسمون به نوع ارتباطی که داریم باشه تا آسیب کمتری رو متوجه خودمون، رابطمون و یا خانوادهمون بکنیم. ما آدم‌های محدودی نیستیم که بگیم در یک غاری به سر میبریم و با هیچ کسی در ارتباط نمیخوایم باشیم چون ممکنه همسرم رو از راه به در بکنه. نه، اگر ما اون توجه لازم رو، اون درک متقابل رو، اون ابراز احساسات رو و اون احترام رو برای همسرمون قائل باشیم، مطمئناً و هرگز اون آدم کمبودی رو در خودش احساس نمی‌کنه که بخواد نیازش رو با کس دیگه‌ای برطرف بکنه.
امیدوار هستم که حال دلتون همیشه خوب باشه، در سالمترین نوع رابطه قرار داشته باشید. براتون بهترین ها رو آرزومندم. شاد و پاینده و پیروز باشید.